سعادت روزگار نصیبتان همدیارانی عزیز. خواستم اینجا شعری از استاد عبدالجبار سروش. هیچ کس پروا نداشت جز خدا، براتان قرائت کرده باشم. آسمان پروا نداشت، آسمان پروا نداشت، آسمان می سوخت، جانی این جهان پروا نداشت. خشک‌تر در این زمین در می گرفتن، کهکشان پروا نداشت. باغ می خشکی در فصل بهار، شور بود از بس که اشک آبها از چشمه ها تا جویبار. زندگانی این نباتی آنقدر شیرین نبود، باغبان پروا نداشت. گاوها در شوره‌زاری بی علف، گاوها در شوره‌زاری بی علف، می شدند از تشنگی و گشنگی خود تلف. زندگی گاوها نیز آنقدر زیبا نبود، پادبان پروا نداشت. کاروان در دشت می رفت، کاروان می رفت بر یک سمت بی برگشت می رفت. زندگی کاروانی آنقدر معنا نداشت، ساربان پروا نداشت. آه ای شیرین من شیرین، روزگاری باغها و گاوها و کاروانها گشت زهرآگین. در زمین چون زندگی پژمرده می شد، آسمان پروا نداشت. مرگ می بارید از ابر وبا، مرگ می بارید روی این زمینی مانده در زیر بلا. هیچ کس افسوس از احوال این خلقی بلاکش، جز خدای مهربان پروا نداشت، جز خدای مهربان پروا نداشت.